اگر احساس خستگی و بی‌حسی دارین، اگر مشکلات مربوط به چاقی اذیتتون میکنه، اگر که افتادگی پلک یا افتادگی مثانه دارین، این ویدیو رو از دست ندین، چون که میخوام مطالب جالبی و خدمتتون ارائه بدم. به نام خدا سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوژوک تراپی. امروز میخوام با یه مبحث دیگه در خدمتتون باشم در رابطه با آموزش هایی که برای سوژوک داریم. همینطوری که توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم و دارین ما رو دنبال میکنین، دارم در رابطه با مریدین های ارگان های مختلف و انرژی های مختلف در بدن باهاتون صحبت میکنم. 3 تا از ارگان ها رو، مریدین هاش رو بهتون توضیح دادم که به چه ترتیبی روی دست میتونین انطباقشون رو مشخص کنین و به چه ترتیبی میتونین روشون کار بکنین. امروز میخوام در رابطه با مریدین مربوط به ینگ رطوبت باهاتون صحبت بکنم. ینگ رطوبت چی بود؟ درسته، معده بود. اولین نکته که میخوام بهتون بگم اینه که 3 تا مریدین قبلی که در رابطه با ینگ خشکی، ینگ داغی و ینگ گرما بود، جهت جریان انرژی از سمت پایین به بالا بود. توی این مریدینی که امروز میخوام باهاتون صحبت بکنم و 2 تا مریدین بعدی، جهت جریان انرژی از بالا به سمت پایین هستش. امروز میخوام در رابطه با مریدین ینگ رطوبت باهاتون صحبت بکنم که در حقیقت مربوط به معده میشه. خیلی از مشکلاتی که مربوط به این انرژی و همچنین مربوط به معده هستش رو ما میتونیم با این مریدین برطرفشون بکنیم. البته همینطوری که بهتون گفتم، فقط کار کردن روی مریدین به تنهایی کافی نیست و شما باید کار کردن روی مریدین رو در کنار بقیه راهکارهایی که در رابطه با یک بیماری مطرح میشه انجام بدین تا بتونین به نتیجه مطلوبتون برسین. خب حالا تو مرحله اول بهتون بگم اصلا مریدین ینگ رطوبت چه مسیری رو توی بدن طی میکنه. ببینین، همینطوری که توی این شکل مشخص هستش، از زیر چشم ها مسیر مریدین ینگ رطوبت شروع میشه و به سمت پایین میاد و 2 قسمت میشه. این 2 قسمت به این ترتیب که توی ویدیو مشخص هست حرکت میکنه. یک قسمتش میره به سمت بالا و به این ترتیب به سمت گوشه های شقیقه میره، به سمت بالا میره. یک قسمت دیگهش میاد به سمت پایین و همینطوری که میبینین از قسمت گردن رد میشه، از سینه رد میشه و میاد به سمت پایین تر تا میرسه به قسمت اعضای تناسلی شما و میاد از روی ران حرکت میکنه، به سمت پایین میاد و تا انگشت میانی ادامه پیدا میکنه. به این ترتیب شما میتونین تمام مشکلاتی که توی این قسمت ها ممکنه که ایجاد شده باشه رو با این مریدین برطرف بکنیم. به چه ترتیبی؟ مثلا فرض کنید که توی یک جایی از این مسیری که بهتون نشون داده شده ممکنه که جوش چرکی داشته باشین، یا اینکه ممکنه دردی داشته باشین، یا مشکلی ایجاد بشه، گرفتگی داشته باشین. این هم میتونه مربوط بشه به مریدین معده و از طریق اون بتونین مشکلات رو برطرف. البته همینطوری که بهتون گفتم این ماجرا احتمالی هستش و احتمال داره که توی این مسیر مشکل مربوط به مریدین معده بشه و شما باید موارد دیگه رو هم بررسی بکنین تا بتونین نظر قطعی رو در این رابطه بدین. خب حالا اگر که از این ویدیو خوشتون اومده تا اینجاش، حتما لایک کنین، برام کامنت بنویسین و باعث دلگرمی من بشین و اگر هم تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین یادتون نره حتما سابسکرایب بکنین که مطالب بعدی منو هم از دست ندین. حالا میخوام بهتون بگم که ما چجوری میتونیم مریدین معده یا مریدین ینگ رطوبت رو روی انگشتامون پیدا بکنیم. الان من این قسمت رو کامل به شما 3 تا قسمتش رو گفتم. توی مریدین های قبلی ما دیگه با انگشت اشاره کاری نداریم، میاد سر انگشت میانی. توی انگشت میانی همین اولین خطی که شما اینجا میتونین ببینین مربوط به انرژی ینگ رطوبت میشه و با رنگ زرد توی این عکس نشون داده میشه. چرا؟ به خاطر اینکه رطوبت رنگ زرده و من هم توی این عکس با رنگ زرد به شما نشونش دادم. شما هر وقت که بخواین انرژی رطوبت رو در یک مریدینی افزایش بدین
یا میتونین از رنگ زرد استفاده بکنین، یا اینکه اگر میخواین جهت انرژی رو تنظیم بکنین میتونین از سوزن استفاده بکنین که من بعدا بهتون میگم که چجوری میتونین این کار رو انجام بدین. فقط نکته ای که خیلی مهم هستش اینه که جهت جریان انرژی در انگشت میانی همیشه از سمت بالا به پایین هست و همینطور که توی بدن هم بهتون نشون دادم، جهت جریان انرژی در مریدین معده یا ینگ رطوبت از بالا به سمت پایین. پس شما هم میتونین از همین مسئله استفاده بکنین و روی انگشت میانی مشکلاتی که مربوط به ینگ رطوبت هست رو برطرف بکنین. همینطوری که دیدین مریدین ینگ رطوبت از نوک سینه هم عبور کرده. افرادی که توی نوک سینهشون جوشهای چرکی میزنن یا اینکه احتمالا دچار مشکلاتی هستن که اونها رو آزار میده میتونن به مریدین ینگ رطوبت هم فکر بکنن و روی اون هم کار بکنن تا بتونن مشکل رو برطرف بکنن. حالا چه جور مشکلاتی معمولا مربوط به ینگ رطوبت یا اینکه معده میشه؟ مثلا چاقی قسمت بالاتنه مربوط به انرژی معده یا انرژی ینگ رطوبت میشه. جوشهای چرکی، کلا مسائلی که مربوط به چرک و عفونت در بدن میشه اگر به صورت مقطعی باشه. برطرف کردن مشکل افتادگی پلک، افتادگی رحم، افتادگی مثانه میتونه مربوط به انرژی ینگ رطوبت باشه. البته روی این رطوبت هم باید کار بکنین چون معمولا افتادگی ها در طولانی مدت ایجاد میشن و یک دفعه ایجاد نمیشه، ولی خب شما میتونید به این مسئله هم توجه بکنید که ممکنه در رابطه با ینگ رطوبت هم این مشکل ایجاد شده باشه. من بعدا در رابطه با احساس ضعف و خستگی باهاتون صحبت میکنم. احساس ضعف و خستگی هم میتونه مربوط به انرژی رطوبت باشه و هم میتونه مربوط به انرژی باد و یا انرژی گرما هم باشه یا انرژی سرما حتی. پس بنابراین ضعف و خستگی رو ما باید ریشه یابی بکنیم، ببینیم که در کدوم که از انرژی ها اختلال ایجاد شده تا ایجاد ضعف و خستگی در بدن کرده. ولی یکی از دلایل هم میتونه برگرده به مسئله انرژی ینگ رطوبت، به دلیل اینکه کلا انرژی رطوبت انرژی هستش که باعث این میشه که شما احساس کنین بیشتر دلتون میخواد در یک جا ساکن باشین، بیشتر دلتون میخواد استراحت کنین، به قول معروف بیفتین یه جا و بخوابین. یه همچین حالتی توی بدنتون بیشتر ایجاد میشه. اگر که به دلیل ینگ رطوبت باشه میتونین با کار کردن روی مریدین ینگ رطوبت این ماجرا رو برطرفش بکنین. اگر که خواستین انرژی ینگ رطوبت رو روی دستتون کم بکنین کافیه که این خطی که بهتون نشون دادم که الان توی این عکس هم باز نشون داده میشه رو با رنگ سبز بکشید. رنگ سبز ایجاد افزایش انرژی باد و کاهش انرژی رطوبت میکنه و میتونه توی این مریدین شما رطوبت رو کاهش بده. خب خیلی ممنون از اینکه به این ویدیوی من توجه کردین. تا ویدیوی بعدی که ادامه این مباحث رو خواهیم داشت، همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. شاد و سلامت باشین. خدا نگهدار.